دسته منتخب فوتبال ازبکستان که با لقب گرگ‌های سفید مشهور است، همراه با منتخب ایران از گروه اول بازی‌های انتخابی آسیا در روی خط 48 دسته جایگیر می شود که سال آینده در ایالات متحده آمریکا، کانادا و مکزیک برای جام جهانی فوتبال مبارزه خواهند بود. به قول شارحان، در قوازمایی دیروزی حل کننده با دسته امارات متحده عرب، دروازه‌بان ازبک نقش مهم داشته و ویژه در قسمت دوم بازی چندین ضربه خطرناک فوتبال بازان امارات را بی‌ضرر کرد. در دقیقه 54 فوتبال باز ازبک عباسبک فیض‌اللهیف نیز امکان داشت توپ را به هدف رساند. خلاص ازبکستان و ایران به طور مستقیم راه خط جام جهانی گرفتند و امارات متحده عرب که صاحب جای سوم در گروه ا شده است، در دور چهارم برای راه خط جام جهانی مبارزه خواهد بود. تجلیل پیروزی فوتبال بازان ازبکستان در تاشکند هم دایر شد. هواداران فوتبال در میدانهای مرکزی پایتخت ازبکستان جمع شده بازی را تماشا و پیروزی را جشن گرفتند. منتخب فوتبال ازبکستان که سال 1994 جام آسیا را به دست آورده است، تا این زمان 7 دفعه بدون موفقیت برای شرکت در جام جهانی فوتبال تلاش کرده بود. از زمان فروپاشی اتحاد شوروی در سال 1991 ازبکستان برای رشد فوتبال نیرو و سرمایه زیادی خرج کرده است. امروز فوتبال بازان ازبک در دسته‌های بهترین اروپا و آسیا هنرنمایی می‌کنند. بعد قوه آزمایی دیروزه پرزیدنت ازبکستان شوکت میرزیف توسط تلفن سرمربی دسته تیمور کاپادزه و ورزشکاران ازبکستان را با این دستاورد تاریخی تبریک کرد.